سلام، امشب در خدمت شما هستیم با پارت دوم داستان زندگیم و اتفاقات ناگواری که در زندگیم افتاد که باعث شد در سن پایین، در سن 7 سالگی تسخیر بشم و زندگی سختی که پشت سر گذاشتیم و براتون در پارت اول کامل گذاشتیم و شما عزیزان نزدیک 6000 کامنت گذاشته بودید که حتما پارت دوم داستان رو براتون ضبط کنم. عزیزان، این داستان کاملا واقعیه. لطفا حتما کانال رو سابسکرایب کنید و نظرهاتون رو بذارید تا ببینم این داستان راضی بودید یا نه. پس بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. قبل از شروع داستان و پارت دوم داستانمون، خیلی از عزیزان پیام داده بودن یکی از داستانهات که با یونس بودی و اتفاقاتی که با یونس برات افتاد، یکی از داستانهای یونس، همون جنی که از بچگی با هم در حموم در خونه بازی می کرد و برامون تعریف کن. عزیزان، این داستان یکم ناراحت کننده است، داستان یونس که وقتی رفت انگار یکی از بهترین رفیقام، شاید خانوادمو انگار از دست دادم و یک جورای تنها شدم. و این داستان سن من حدوداً 6 سال 7 سال سن داشتم. خانه مادر من حدوداً 3 ساعت 4 ساعت از خود کرمان دوره و ما همیشه مثلا 3 ماهی 4 ماهی یک بار میرفتیم پیش اقوام مادریم که بعضیا شاید بدونن رابر، طرفای جیرفت رابر بهش میگن، روستای قنات ملک، و میرفتیم اونجا. مادرم مال روستای قنات ملک بود و میرفتیم اونجا هفته ای ماهی میرفتیم اونجا سر میزدیم. اون زمان ها هنوز تازه با یونس مثلا رفیق شده بودم و هنوز نمیدونستم این یونس جنه، فکر میکردم موجودیه و منم بچه بودم فقط یک همبازی میخواستم. و اومدیم تاونی، هفت قدیم تاونی که تو پارک مطهری است، اومدیم اونجا سوار اتوبوس بشیم و بریم به شهر مادرم. من و برادرم دوتایی دیدیم این کسانی که بسات میکنن و وسیله میفروشن. اون زمان ها اینقدر فقیر ما بودیم، اینقدر دستمون عقب بود که 2000 تومن پول مادر من داشت و ما داشتیم میرفتیم روستامون، میرفتیم به پدر و مادرش سر بزنه. و بچه ها ما همینجور اومدیم وارد تاونی هفت شدیم و مادرم بلیط گرفت، اومدیم بیرون. ما چشمم افتاد به یک بساط فروش، یعنی وسیله اسباب بازی میفروخ و این آتاری های کوچیک هستن که اگه عکسشو پیدا کنم گوشه تصویر میذارم. ما چشممون افتاد به اونا و شروع کردیم به گریه کردن. و مادرم و پدرم اینقدر فقیر بودیم، بچه ها نمیتونستن این وسیله رو برای ما بخرن و یادم مادرم همونجا نشست و گریه کرد و گفت ای خدا، روزی میشه که من بتونم بچه هام یه چیزی رو میخوان براشون بخرم. یک آتاری که یادم 600 تومن قیمتش بود و من شروع کردم به گریه کردن و برادر کوچیکم هم شروع کرد به گریه کردن. هر دوتامون میخواستیم. بچه همین جور ما داشتیم گریه میکردیم، مادرم اینجا نشسته بود کنارمون داشت گریه میکرد که دیدم یونس، همون جن که کسای داستان اولو شنیدن میشناسن و کسای نشنیدن حتما برین پارت اولو ببینید. خدا شاهد بچه ها، دیدم یونس خود مادرش از در تاونی اومدم بیرون، اصلا انسانی بچه ها. و من داشتم گریه میکردم، یک دفعه، یعنی تو این اوضاع ناراحت کننده، یک دفعه صدا زدن، گفتن شهرداری داره میاد. این بساطی ها از شهرداری میترسیدن، نمیدونم قضیهش چی بود.
این همین جوری اومد این چادر رو روی زمین رو جمع کنه. تازه من یادم مادرم رفت پیشو به ساتی گفت لطفاً این اسباب بازی رو مثلا 300 تومن بهم بده من یه دونه برا بچه‌م بخرم. اون یک جیغ سر مادر من زد گفت نه، میگم من از راه اومدم، من دارم کار میکنم، نمیتونم تخفیف بدم، 600 تومن خواستی با. بچه ها همین جور اومد بساتش رو جمع کنه و فرار کنه، یک دفعه یادم یونس زد زیر بساط. این موجود جن اصلا هیچ کس نمیدیدش، بچه ها زد زیر بساط، شهرداری هم میمد، این اومد سریع جمع کنه فرار کنه، یونس زد زیر بساط، خدا شاهده به همون قرآن قسم، زد زیر بساط، دوتا از آتاریا افتادن تو جو، رفتن زیر سوراخ آب که رد میشه از داخل جو، رفتن افتادن اونجای بساطی، اصلا ندید اینا افتادن. اینا دیگه ترس داشت، سریع بساط رو جمع کرد و فرار کرد. و قشنگ یادم یونس یه کاری کرد به من، گفت برو به سمتش. و من اومدم داخل، مادرم دیگه خودش گریه میکرد، مادرم خیلی ناراحت بود نتونست بخره. یه دفعه بساطی ها فرار کردن، کارگرا شهرداری رسیدن، شهرداری هم دادن دنبال این بساطی ها، اینا فرار کردن. بعد من رفتم داخل جوب، یونس واساده بود بالای سرم، من رفتم و دوتا آتاری رو برداشتم، دوتا آتاری نه داخل پلاستیک، اومدم یکیشو دادم به برادرم، یکی گرفتم دستم. یادم مادرم گفت اینو از کجا آوردی؟ گفتم هیچی ماما، اون بساطیه دیدی اومد فرار کنه، افتادم من برداشتم. و مادرم حالا اون لحظه میگه نه برو بده. گفتم مامان تو چه کار داری؟ یونس داده به من. مادرم میخندید میگه یونس کیه؟ رفیق پیدا کردی تو همین چند دقیقه؟ و هنوز اون اولاش بود و هنوز مادر من نمیدونست مثلا من با یک جن دوستم. و به ساتیه فرار کرد، ما هم سری اینا رو برداشتیم، دست مادرمون هم گرفتیم، رفتیم تو اتوبوس و دوتا بازی رو بردیم. این یکی از خاطراتی بود که یونس رقم زد. همیشه یونس چیزای خوبی برای من می آورد، مثلا عصرا برای من هلو می آورد، می گفت مثلا تو بخور. خب ما فقیر بودیم نمیتونستیم میوه، مثلا آرزومون این بود گیلاس بخوریم، برام می آورد. و همیشه هم می رفتیم داخل همون با هم بازی می کردیم. و بچه ها مثلا یونس می اومد یک مار با خودش می آورد، من این مثل مار می اومد، من این مار رو می گرفتم می زدم تو سرش، با مار بازی می کردم. این مار هم شکلهای عجیب و غریبی در می اومد و این مار مثلا اون جن بود ها، به شکل مار می اومد، اونم بچه بود، مثلا هم سن من و یونس بود، یادم یونس می آوردش و این مار رو همش عذاب می دادیم، و مار یا و گربه هر چیزی. و بعد اون خدا لعنتی اون خانم اومد و این یونس و اینا رو کاری به سر این یونس اینا دادن، نمیدونم اون دانویس میخواست دفینهی پیدا کنه، اینا یونس و مادرشو کشتن، اون جنها کشتن. و دیگه من رفتم پیش یک سید به اسم طباطبایی، اون منو پاکسازی کرد و یک جورایی جنگیری کرد و من خوب شدم. و من تابستون بود، تا زور میرفتم در آپاراتی و تعویض روغنی کار میکردم، حدوداً 7 سال سن من بود. و حالا عکساشو ایشالا استوری میکنم یا داخل ویدیو میذارم. لباسا سیاه، یک چرخ داشتم پوکیده، یعنی یک چرخ کلا نابود، اصلا نه ترمز روش نه چیزی. بچه حدود 10 کیلومتر من با این چرخ زورا میرفتم برم پیش سید. و اون زمان که سید منو پاکسازی کرده بود نمیدونست من میتونم ببینم. و بچه ها من وقتی وارد خونه سید میشدم، اولای میرفتم، خب من مادرم سر کار بود، میرفت نفت جا به جا میکرد، پدرم آقا شرکت بود، من تو خونه تنها بودم و هر زور چرخ و سوار میشدم میرفتم پیش سید. آشپزی هم بلد بودم و برای سید غذا درست میکردم، مثلا براش خورشت قیمه بادمجون درست میکردم و اینا. سید منو دوست داشت، مثلا همیشه به من میگفت تو بیا پیش من. و بچه ها وقتی وارد اتاق سید میشدم، خدا شاهده یک زن اینجوری دستاشو میذاشت رو پاهاش، اینجوری مینشست کنار سید بود، دست راست سید،
و یک نفرشون هم همین در ورودی وای میستاد. بچه ها قد اونی کسی که در ورودی وای میستاد 3 متر قد داشت، خدا شاهده. بعد وای میستاد و من موقعی میرفتم داخل نگاه به اینا میکردم، از روم سری بر میگردوندم. اولا بار سید فکر میکرد من نمیبینم، بعدشا میفهمید من دارم میبینمشون و همینجور دارم تعریف میکنم میفهمید. و بعد با سید مثلا رفیق شده بودم، میرفتم ازش یاد میگرفتم. مثلا سید بهم میگفت یه زن میومد مثلا مشکلی داشت با شوهرش، کار بد انجام نمیداد، جلوی من انجام نمیداد ولی پشت من نمیدونم چه کار میکرد. بعد مثلا یه زن میومد باهاش صحبت میکرد، میگفت مثلا شوهرم این کار کرده، شوهرم رفته همراه این زن. بعد من یادم این زنه که انسان نبود می اومد تو گوش این سید دانویس یه چیزی رو میگفت، مثلا میگفت این دروغ میگه، راست میگه، اتفاقی براش افتاده. و همیشه هم دانویس وقتی زنا وارد میشن اسم خودشون و اسم مادرشون رو میپرسید. و اون موجودی که تو درگاه دروای میستاد بچه ها از جاش تکون نمیخورد، اصلا تکون نمیخورد. و من فکر میکردم مثلا این زنشه و اونم مثلا برادرشه، اصلا فکرم بچه بودم نمیدونستم چیه و هیچ وقتم روشون دقت نمیکردم. مثلا سری نگاش میکردم، روم میکردم و یا مثلا آشپزخونه سید میرفتم غذا درست میکردم، از تو آشپزخونه نگاشون میکردم و اونا هم نگاه به من میکردن ولی اصلا فکری من نمیکردم درباره این موجودات مثلا جن هستن، اصلا فکرم درباره اینا نمیرفت، اینجوری بود. و یک چند وقتی گذشت، یک ماهی گذشت، من به سید گفتم دی خیلی خود دانویس رفیق شده بودم، یک جوره کاراش میکردم، بهم عود یاد میداد، میگفت چجوری عود درست کن، چجوری بخورات درست کن اینا. بعد این سید خیلی به من شک کرده بود، من دید داشتم همه چیزشو میدیدم و خیلی هم بهش اطمینان داشتم. یک روز من رفتم اونجا، گفتم آقا سید من یه سوال از شما دارم. گفت بفرما. گفتم آقا سید این خانوم کنارت میشینه کیه و اون آقایی که تو درگاه درواش ساده اون کیه؟ یه دفعه بهم گفت من الان مثلا 3 ماه دارم انتظار میکشم تو این سوال از من بپرسی و بهم بگی مثلا اینا رو ازم بپرسی. و بچه ها من بهش گفتم اون تو صحبت کردیم این خدا شاید کار درستی انجام داد، نمیدونم. بهم گفت میخوای باهاشون صحبت کنی و بری یونس رو ببینی؟ خب منم با امید یونس میرفتم، مثلا میرفتم کاراش میکردم یه خبر یونس بگیرم. اولا بارم بهم نمیگفت یونس مرده، همش به من میگفت نه یونس امروز خبری اومده. خب من غذاش درست میکردم، دو اشغال میکرد، کاری نمیکرد. بهم میگفت یونس اومده بهم گفته من از ترس مثلا این پادشاه فرار کردم، همون پادشاهی که من عذاب میداد و تسخیر شده بودم. و همینجور میرفت تا یک روز، همون روز بهم گفت سعید میخوای بتونی بری یونس رو ببینی؟ منم خوشحال بودم، بله من به خاطر یونس میام، این دوستم بوده، این همه چی برام میورده، وقتی تو خونمون بوده کلی زندگیمون رزق و روزی بوده، خوشحالی بوده، دلم میخواد دوباره یونس برگرده به خونمون. و دیگه فهمیده بودم یونس جنه، میدونستم. گفت باشه بیام. بچه ها چشمای منو بس و اینجوری بس، یادم چشمامو بس و اینجای بین دوتا چشمم اینجا رو آتیش زد، یه چیزی سوزند و این دو طرف چشم. بچه ها این کارو کرد، یه چیزای خوند، یه پارچه انداخت روی من و اصلا پدر و مادر منو خبر نداشتن که الان دیگه تعریف میکنم بعدش چه اتفاقایی برام افتاد. چشمامو بس و یک جورای چشمهای منو، چشم مثلا فعال منو 70%، 60%، 50%، هرچی باز بود و کامل پاک کرد، نه دیگه هیچی نتونم ببینم. و وقتی بلند شدم دیدم اونا رو دیگه نمیبینم. بهش گفتم سید ای جورو جور. گفت به خاطر خودت این کار کردم، چون تو داشتی دیگه کامل کارهای اینا رو میدیدی و اینجوری ضربه میخوریم. و مادر من میدونست من میرم پیش سید، میرم پیشش، مثلا برام مادرم تعریف میکردم
و شانس بد من بابام نمیدونست. بابام مادرم مثلا با بابام میگفت سعید میره محمد، محمد سعید میره داخل سالن ورزشی فوتبال بازی میکنه. ببین من اصلا فوتبال نمیدونستم، هیچ کس من تو سالن ورزشی نمیشناخت. حساب کنید 3 ماه تابستون من هر روز به بونه سالن ورزشی میرفتم پیش دانویز. یه روز من کلیدامو جا گذاشتم، بابام اومد تو سالن ورزشی پرسید فلانی فلانی رو میشناسید؟ یه در اونا گفتن اصلا همچی کسی تو سالن ورزشی نمیاد. بعد بابام اومدم به خونه، گوشی هم نداشتم، اومدم به خونه بابام گفت کجا بودی؟ گفتم سالن ورزشی. نگو که بابام رفته بود همه چی رو در آورده بود. بعد من حرم میرفتم، من همیشه شبا میرفتم به نماز، این فکر اصلا من به نمازم نمیرم، دروغ میگم. بعد اومد بچا قدیمی ها یادتونه سربازان نیروی انتظامی یک کیف داشتن، انگار یک گونی بود، مثلا بوکس میزدن، نمیدونم چجوری بگم، یک جا کیفشون بود، لباساشون و پتوهاشون رو مینداختن رو هم، این جرت بود، بعضی ها درستش میکردن، مثلا شن میرختن توش یا لباس میرختن توش، میشد کیسه بوکس. پدر من اینو کامل خالی کرد، منو کرد دوش، از ساعت 4 بعد از ظهر تا 8 شب منو ورکشید که چرا دروغ گفتی، چرا دروغ گفتی رفتی مثلا به جای سالن ورزشی رفتی اونجا. نی خبر نداشت بابا من نمیرم دوست رفیق بازی نه جایی، و من اصلا رفیق نداشتم، من همین الان دوست رفیق اصلا. بعد دیگه ورکشید دی، بعدش مامانم بهم گفت، بهش گفت اینجور رو میره پیش سید، و سید اومد پیشش، اومد پیش بابا. مامانم زنگ زد به سید گفت محمد رو ورکشیده، محمد تو گونی تو کیسه بوکس ورش کشیده، بیاد پیش باباش باهاش صحبت. بعد این سید اومد به بابام گفت و اینا صحبت کردن و دیگه بابام راضی شد و اینا. یه چند روزی گذشت، من صبح اول صبح رفتم در سید، همیشه از سمت مثلا چپ مر مشتری ها بود، سمت راست مثلا من و سید یا اقوامی می رفتن از رو در راست وارد می شدم. بعد من از در راست کلی انداختم رفتم داخل، دیدم در سمت چپ کاملا واضح و قابل ما همه رو اتاق ریختن و اتاقا به هم ریختن دیگه، این وسیلا کارش، اون سینیش، اون من وسیلایی که باش دانویسی میکرد او داشت، همه چی وسط خونه، لباساش. اومدم هرچی گشتم سیدو ندیدم. و بعد یه پیرزالی همسایش بود گفت از دیروز یه خبری ازش نیست، گم شده کلا نمیدونم. بعد یه چند وقتی گذشت همه گفتن فکر کنم سید رفته جای گنجی رو پیدا کرده، اطلاعات اومده برده تش، بعضی ها میگفتن جنا بردنش دیگه. بچه ها یعنی از سال اینجوری بهتون بگم 82-83 دیگه سید گم شد، کاملا گم شد. و منم دیگه کلن از علوم غریبه، ماورا، جن، همه چی فاصله گرفتم و یه جورایی دیگه تنها شدم دیگه. اون یونس هم که مرد، ولی از همون زمان که سید رفت، الان نمیدونم چی جور شد، یه موجودی از همراه سید افتاد همراه من که الان ارتباطی درست باهاش ندارم، ولی در خواب کلن دارم کاملا براتون شعر میدم، ولی باهاش صحبت میکنم. یک زنه ولی خیلی قدرت داره و همیشه همراهمه، ازم جدا نمیشه و بیشتر جستجوهام میاد و یک جورایی همراهیمه، که یادتون باشه دعانویس گفت یک محافظ همیشه هست و این محافظ الان شدن 3 تا. نمیدونم، فقط ارتباط درون خوابه که دیگه این چیزها رو باز نمی کنم، درست نیست. بعد بچا گذشت، من یک ماشین خریدم، دانشگاه میرفتم، اوپل. و ما خود دوستان الان این داستانی تعریف میکنم، دوران دانشگاه که دفعه دوم تسخیر شدم و این دفعه دوم خیلی عذاب کشیدم، چون هیچ کس کمکم نیومد و دعانویسی نبود کمکم کنه، اصلا هیچ کس، تا خودم رها شدم. بعد بچه ها یه ماشین هایی هستن اوپل، نمیدونم بدون این ماشین چیه، اوپله. و این خیلی مدل پایین بود، مثلا تو سرعت 110 تا ماشین خاموش میشد، یه کامپیوتر دوش، من 2 تا لغت میزدم تو کامپیوترش دوباره روشن میشد حرکت میکرد.
و بچه ها صبح های جمعه ما می رفتیم داخل کوه، کوه سشاخ می رفتیم اونجا، مثلا کوهنوردی می رفتیم با دوست و رفیق دور هم. بچه ها اول مهر بود، دقیقا یادمه اول مهر بود، ما اومدیم رفتیم داخل کوه. اول مهر ساعت ها یادتون باشه یک ساعت فکر کنم برمیگردن عقب، همین حدودا یادمه، برگشت عقب جلو درست یادم نیست. این صحبت ما سال 91-92. و بچه ها ما رفتیم، من یه گوشی ساده داشتم که گوشی ها ساده، ساعت ها عقب جلو نمیشن و خودت ببریم، و اون رفیقان گوشی لمسی داشتن و اینا. بچه ها من ساعت 4 صبح، هنوز روز نزده بود، حتی اذان نگفته بود، من رفتم داخل کوه و اون رفیقامون هم خب دیگه ساعتا برگشته بودن، رفتونن جلو، عقب یادم نیست. میگم ما هرچی زنگ به رفیقامون زدیم اینا جواب ما رو ندادن. من رفتم تو سراشیبیگی کوب ماشین رو زدم، بیاده شدم که بزرگترین اشتباه زندگی ما انجام دادم، همونجا ادرار کردم، همونجا وایساده از ماشین پیاده شدم، ادرار کردم تو دهنه سراشیبیگی کوب. و بچه ها ادرار صبح دیدین چه بوی بدی میده، و همین باعث شد اتفاقات و داستان ها شروع بشن. و من هرچی نشستم زنگ به دوستان و زدم و اینا، هیچ کی جواب نداد. بعضی هاشون گوشی رو خاموش کردن، گفتن بابا ما گفتیم مثلا ساعت 5 ساعت 6 بریم کو، این ساعت 4 داره زنگ میزنه، هنو اذان نگفته. بعد بچه ها من اومدم تو ماشین، صندلی رو خوابوندم، اینجوری خوابیدم و همینجور به خواب بودم. و بعضی موقع چشمان بسته میشد، خب صبح زود بود، هنوز اصلا روز نزده بود، هیچی نخورده بودم. بچه ها من دیدم یک نفر از پایین کوه داره میاد به سمت کوه، حدودا فاصله من اون 200 متر بود، داشت میومد به سمت کوه، همینجور وای میستاد نگاه به من میکرد. من چشمامو میبستم مثلا دوباره یه چند دقیقه مثلا واز میکردم، میدیدم داره میاد نزدیکتر، دوباره وای میستاد نگاه به من میکرد، دوباره میرفتم خواب میرفتم یا اصلا نگاه بهش نمیکردم. همینجور نزدیک میشد چشم موهاش بلندتر میشدن. بعد اومد و دودن 100 متری من، ولی به سمت من نمی اومد، به سمت کوه میرفت، اینجوری میرفت به سمت کوه، من اینجا وایساد. بعد من دیدم موهاش بلنده، من گفتم بابا این مثلا همین معتاد است، شیشه‌ای است، دوایی است، داره میره کوه، از زنش مثلا میترسه میره کوه، دیوانه است، این موقع صبح میره کوه. همینجور میرفت وای میستاد نگاه میکرد، میرفت وای میستاد نگاه میکرد. حدودا یک ربع ساعتی همینجور 10 قدم میرفت وای میستاد نگاه به من میکرد، 10 قدم میرفت وای میستاد نگاه به من میکرد. یک دفعه بچه ها من دیدم دیگه کلا از یه دهانه کوه میریم بالا تا دهانه بغلی بیایم بیرون، بچه ها این دهانه رو بریم حدودا یک روز طول میکشه. من دیگه قشنگ یادم ساعت جلو ماشین زده بود مثلا 4:23. بعد من چشمامو بستم باز کردم، دیدم ساعت نوشته 4:33، 10 دقیقه. دیدم نیست، کلا گم شد، اصلا نیست، همچی چیزی نیست، صاف. بعد همینجور مثلا من خوابیده بودم، رومو برگردوندم پشت ماشین، دیدم پشت صندوق عقب وایستاده، همون با موهای بلند تا روی کمر، اصلا چشمها قرمز، چشمها برعکس، بچه ها چشمها ما اینجوریه و برعکس بود، و صورت کنده، صورت کلا خراش افتاده بود پاره. من فقط یک ثانیه اینجوری اینجوری برگشتم. حالا شانس بد بدبختی من، ماشینم رو گاز، من هرچی گاز استارت میزدم ماشین روشن نمیشد، هرچی استارت میزدم ماشین روشن نمیشد، رو گاز بود. قرآن جلو ماشین رو برداشتم گذاشتم رو سینم، چسبوندم خودم به فرمون، دیگه یادم نمیادی هر پیر امامی رو بگین دیگه اووردم، خیلی وحشتناک بود، یعنی قد بلند وقتی که من دیدمش مثلا اینجوری خم شده بود، مثلا از کمر به پایین خم شده بود، صورتش بالای شیشه عقب بود، صورتش او بالا بود، خم شده بود، یه قدش 3 متر بود. بچه هم تو افتاد سراپاینی، دنده زدم دو،
حالا هرچی هم این ماشین توپ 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 روشن نمیشد دیگه. من امام علی رو دیب تنگ بردم از بس که قسم دادم گفتم قطعا میکشتم دیگه. همینجور ماشین روشن شد، گاز ماشین رو گرفتن تو یه مسجد بود، مسجد صاحب زمان. من تو با ماشین رفتم تو در مسجد صاحب زمان، دری که نماز گذارن، همون موقع اذان بلند شد، این سید مسجد در واکر ماشین رفت داخل مسجد رو قالیا مسجد از ترس. یه رفت سید گفت چی شدی؟ چرا این کار میکنی؟ فلانی پسر فلانی چطوره چیده؟ گفتم بابا من تو کوده هنچی چیزی رو دیدم دیگه. اون سید به این گوه این همیشه طلوع آفتاب میرن بالا و اینجا من چند باری خودم لبه چشمه صاحب از زمان دیدمش، یعنی میاد و میره، میاد همیشه از آن صبح میره. و بچه همین دیگه هیچ اتفاقی برای من نیفتاد تا روز بعد. من دم غروب رفتم قبرستون اونجا صورتمو بشورم دیگه برم بخونه، اون زمان اسنپ کار میکردم، و همینجور آب اولی رو زدم تو صورتم، دومی رو زدم تو صورتم، دیدم یه صدای سگها بلند شد تو قبرستون. غروب زده بود، کلا غروب بود و برقای قبرستون روشن شده بود. من تو آب زدم تو صورتم، دیدم صدای سگها بلند شدن، سگا دارن میان به طرف من. دیدم پشت سرم یک نفر بهم گفت اون دفعه گذاشتم بری، این دفعه دیگه ولت نمیکنم. قطعا دیگه همینقدر فقط گفت اون دفعه ولت کردم، این دفعه دیگه ولت نمیکنم. اصلا نمیدونم من تو قبرستون کار اشتباهی انجام دادم، نمیدونم دوباره همون کار اشتباهی که اون بالا انجام دادم اونجا رو انجام دادم. خب جوونی بچه‌ای همه این کارو میکنن، یه جای هیچ کس نیست دیگه، خودتون میدونید انجام میدن. همون اون دفعه دومی دیگه خیلی. و بچه ها دیگه اومدم به خونه و ماجرا شروع شد، تب کردن شروع شد. 20 روز من از داخل اتاقم بیرون نمی رفتم، همینجور به خواب می رفتم. مثلا خواب می دادم یکی تو درگاه در نشسته، خواب می رفتم می دیدم شیر آب باز شد. یه شب ساعت 3 صبح بلند شدم دیدم بخاری تا ده بخاری خاموش، اصلا نه شمعه کش روشن بود نه چیزی، بخاری روشن. و بعد مثلا به خواب می رفتم، مادرم تو اتاق کناری بود، خب پدر من سر کار بود. بچه ها می دیدی یک نفر پشت پنجره یه جوری بود، تو خیابون بود، می زد شروع می کرد به خندیدن، می خندید و می رفت از خیابون بالا. و خیلی دیگه به همون فشار ورد بودن، مادر ما عذاب می دادن، خود ما عذاب می دادن. یه شب برادر ما از روی تخت کشیده بودن پشه بند و خود تخت و کلن چپه کرده بودن رو برادرم. و یه درخت، اتفاقات اصلی تو اون درخت می افتاد، درخت فلفل سیاه. این درخت فلفل سیاه رو حیات بود بچه ها، شبها این درخت از جا انگار کنده می شد. و شبا مامان من میرفت آب میگرفت تو درختا، همین اشتباه میکرد. و اینا شبا میومدن ما رو از تو پشبند مثلا میکشیدن میداختن اون رو زمین. دیگه همین اتفاقات زیاد شد. بعد یک شب من داشتم از سالن ورزشی میومدم برم به خونه، از حرم فکر کنم بود یا سالن ورزشی یادم نیست، بچه دیدم یک پژو قرمز رنگ اومد از کنارم رد شد رفت، همینجور از دور اومد. ساعت 2 بعد از شب ما از سالون ورزشی میرفتم، وقتی خواب نمیرفتم دیوانه بودم، کلا دیوانم کرده بودم. من یادم قشنگ ماشین از این دست من اومد، من فقط یک نگاه داخل ماشین کردم، بچه ها راننده ماشین نداشت به خدای احد و واحد قسم. وقتی دیدم فقط یادم این کفشا رو از پا کندم و پا برهنه بودو بسته تا آسفالت. این همینجور رفت تا خیابون، دست انگار مثلا دست انداخت و فرمون دور بزنه. و من رفتم داخل خونه، از سر دیوار پریدم تو خونه، کلیدم نداشتم. بعد درواز کردم هیچی نیست. بچه ها این توهمیه که بهت میدن و اصلا نه چیزی مصرف میگیرن. بعضی ها میگن مثلا تو سن مثلا 14-15 سالگی چیزی مصرف نمی کنیم. و همینجور اتفاقا زیاد شد و
دیگه تا جایی رسید که کلن دیوانه شده بودم، یعنی انگار یه چوبی پیدا کردن تو دشت، مثلا این چوب محافظ من بود، مثلا این چوب رو مثلا ورمی داشتم با این چوب صحبت میکردم، بابام مثلا میگفت، بعد این چوب رو مثلا میبردم بیرون، من بودو بودو میرفتم چوب رو برمی داشتم، این چوب مثلا برابر. بعد یک روز بردنم تو یک دنیایی که سیاهی بود، از اونجا دیگه نام علی، مولام علی به زبونم اومد و همیشه شد پرچمم مولا علی. وقتی منو عذاب میدادن، میگرفتن، یه چیز داغ میذاشتن کف پای من، پای منو میسوزوندن، من صدا میزدم، میگفتم عشق من مولا علی است، مولا علی رو میشناسید؟ بعد اون شاه بزرگش گفت این بچه رو برو بینداز، اون بچه رو برو بینداز داخل خونه، این داره ما رو عذاب میده تا ما اونو عذاب بدیم. و همینجور داستانش بچه خیلی زیاده و ویدیو خیلی طولانی میشه، ایشالا باز پارت سوم تعریف میکنم تو اون دنیاش که رفتم چه اتفاقایی برام افتاد. و یک سیاهی بچه ها نه فرقی با این میکنه، هیچی هیچی، فقط یک سیاهی طولانی که نه تهش رو میبینی نه به قول طرف کسی رو میبینی، از داخل سیاهی مثلا موجود میاد یک کلمه باهات صحبت میکنه دوباره میره داخل سیاهی، این جوری یک چیزی که داخل مغزت اتفاق میفته. و بچه ها هیچ وقت چه سنی هستی، چه شیعه هستی، چه هر دینی داری، قرآن خیلی کلامش بزرگه، قرآن خیلی بزرگه و نام علی مولام خیلی بزرگه. من نه کاری به دین و دیانت کسی دارم نه چیزی، ولی این داستانی بود که دوست داشتم براتون تعریف کنم. اگه از داستان راضی بودید حتما حتما کامنت بذارید، ایشالله پارت سومش که اتفاقایی برامون افتاد دیگه، خوشیهایی که به زندگیمون اومد دیگه، ایشالله براتون تعریف میکنم. حتما حتما سابسکرایب کنید و ویدیوهای کانال رو اشتراک بذارید، این بزرگترین عشقه که شما مردم عزیز ایران به ما میدید. خاک پای تک تک شما عزیزان هستم. یا علی، خدا نگهدار.